من یه حرفی با مسئولین دارم. چند سال پیش ویدیو بود، VHS بود. VHS ها رو میگرفتید، کمیته میومد ویدیوها رو جمع میکرد، چلاق میزدید، ماهواره ها رو از پشت بوم ها مینداختید پایین. چی شد؟ تهش به کجا رسید؟ ما باید خودمون سرنوشتمون رو بسازیم. هیچ کشوری، هیچ دولتی به ما کمک نمیکنه، هیچ کس. همه فقط حرف میزنن و در پشت پرده همه با همن. خیلی خوش اومدین به این ویدیو. تو این برنامه میخوام در مورد احضار شدن بعضی از یوتیوبرهای معروف ایرانی صحبت کنم، همینطور در مورد طرح صیانت و طرح طبقه بندی اینترنت، اپلیکیشن هایی که میخوان جایگزین اینستاگرام و واتساپ بکنن که تو این موارد هم موفق نخواهند بود 100%، چون که تجربهش رو داشتیم دیگه. دیدیم که روبیکا و امثال اون با دریافت بودجه های میلیارد تومانی که 2 سال اخیر گرفتن هیچ عملاً دستاوردی هم نداشتن و دوباره میخوان به اینها یه بودجه‌ای بدن، یه سفره پهنه، و دوباره میخوان اینها نزدیک به 2500 میلیارد تومان دیگه بودجه بگیرن که رو پلتفرم‌های جایگزین خودشون کار بکنن، که مثلا بیان جای اینستاگرام رو بگیرن، جای واتساپ رو بگیرن و مردم که سال‌هاست دارن تو اینستاگرام درآمدزایی میکنن رو ببرن به سمت امثال روبیکا و سروش و اینها. که خب اگر اینستاگرام امروز به اینجا رسیده، سالها آدم‌های مختلف اومدن و اشکالاتش رو برطرف کردن که به اینجا رسیده. و حالا شما اگر بخواید بیاین اپلیکیشن های جایگزین داخلی ایرانی و بومی درست بکنید، خب سالها طول میکشه تا به اونجا برسه و این مستلزم این هستش که بسیاری از شغل‌ها و بسیاری از کارها تو اینستاگرام از بین خواهد رفت. و میبینید که چند روز پیش هم به زاکربرگ اولتیماتوم داده ایران که 10 روز فرصت داری که بیای و دفتر اینجا بزنی، قوانین ما رو در واقع قرارداد ببندی و پیرو قوانین جمهوری اسلامی باشی تا بتونی فعالیت خودت رو توی این پلتفرم‌ها توی ایران داشته باشی، وگرنه تعطیلش می‌کنیم، میبندیم و نمیذاریم که مردم دیگه از اینستاگرام و واتساپ استفاده کنن. و خب میدونید که آمریکایی‌ها و زاکربرگ و اینها نمیان توی ایران و اصلا همچین چیزی اتفاق نمیفته و اونها هم خودشون میدونن و فقط برای اینکه بتونن هزینه‌های خودشون رو پایین بیارن این حرف رو زدن فعلا، که اگر فردا روزی بستن بگن خب ما گفتیم، اونها نیومدن و در واقع با ما کنار نیومدن، ما خواستیم که این شبکه‌ها باشن و اونها نخواستن. و برای اینکه هزینه‌های خودشون رو پایین بیارن، خب میدونید خیلی از آقایون خودشون هم بچه‌هاشون، آقازاده‌هاشون تو همین اینستاگرام فعالن و دارن کاسبی میکنن، کسب و کار دارن و خب به هر حال میخوان هزینه‌ها رو برای اونها بیارن پایین و بگن که ما تقصیر تو این زمینه نداشتیم. اینترنت طبقاتی صحبتش هست، حتی طرح بستن اینترنت جهانی هست مثل کره شمالی که همه مردم فقط بتونن از سرورهای داخلی استفاده کنن. برای همین دارن فیلتر شکن‌ها رو از کار میندازن، فیلتر شکن‌های جدیدی دارن میان روی کار و باز هم اینا دارن پهنای باند رو کمتر میکنن، سرعت اینترنت رو پایین‌تر میارن و اینها رو از کار میندازن که مردم نتونن به اینترنت جهانی دسترسی داشته باشن، نتونن اخبار اطلاعات رو دریافت بکنن. و از طرفی هم میبینیم که یوتیوبرها 1 میلیون 2 میلیون فالوور دارن، آدمایی که دنبالشون میکنن، مردم اینها رو احضار میکنن و ازشون میخوان که دوباره برنامه بسازن، کارهای طنز انجام بدن، مثل روال قبل عادی سازی کنن، حرفی از مهسا امینی نباشه، حرفی از شلوغی‌های ایران نباشه، حرفی از اعتراضات نباشه، هشتگ چیزی نزنن و مثل قبل شروع کنن به تولید محتوا برای اینکه عادی سازی رو جلوه بدن و بگن که اتفاقی نیفتاده. دیدید مردم، هیچ اتفاقی نیفتاد و دوباره شروع کنید زندگی عادی خودتون رو. ببینید الان همه اینها هم شروع کردن و دارن برنامه‌های عادی خودشون رو میسازن. از طرفی هم یوتیوبرهای خارج از کشور ممکنه ببینن که اینها دارن عادی سازی میکنن و اونها هم که اعتراض میکردن اعتراضات خودشون رو بذارن کنار و بگن خب دیگه حالا کسی دیگه اعتراض نمیکنه، پس ما هم روال قبل خودمون رو انجام بدیم، کارهای طنز خودمون رو بسازیم یا حالا هر کاری که قبلا داشتن میکردن و دیگه دست از اعتراض بردارن. و تو این برنامه میخوایم در مورد اینها صحبت کنیم و ببینیم که چه راهکارهایی وجود داره. شما نظر بذارید برای من اگر شما هم چیزی میدونید از بچه‌ای که تو یوتیوب فعال هستن، تو اینستاگرام فعال هستن، اگر اطلاعاتی دارید، اگر مسئله‌ای هست، با هم دیگه توی کامنت ها مشورت کنیم ببینیم که به چه نتیجه‌ای میشه رسید و چطور میشه با این مسائلی که مطرح شد در ابتدای این ویدیو برخورد کرد.
در مورد یوتیوبرهای ایرانی که خب بحثشون جداست، توی ایران هستن، مثل ما خارج از کشور نیستن، فضا براشون بسته تره، سخت تره. اما این نباید بهانه‌ای بشه بچه‌ها که شما بیایید و بگید خب دیگه حالا ما رو احضار کردن، ما رفتیم هزینه‌ش هم دادیم، دردسراش هم کشیدیم، دیگه می‌خوایم شروع کنیم، خب وضعمون هم خوب نیست، اوکی نیست، می‌خوایم تولید محتوا بکنیم و حالا اصلا کاری هم دیگه نداریم. خب می‌بینید که اذیتمون می‌کنن، نمی‌تونیم هم حرفی بزنیم از شلوغی‌های ایران و از اعتراضات ایران و اینا. من ازتون میخوام که تولید محتوا هم اگر میخواید بکنید، سعی کنید که توی تولیدات محتوایی خودتون به این مسائل بپردازید. حالا روتون زومن، بیشتر اذیتتون میکنن، سعی کنید ملایم‌تر به مسائل بپردازید، حرف بزنید. اگر نمیتونید، به نظر من اصلا نسازید، بهتره. توی این شرایطی که حال مردم خوب نیست، به نظر من کار نکنید بهتره. کار نکنید که نمیان بکشنتون، که نمیان خفتون بکنن، که میگه آقا من نمیخوام اصلا دیگه فعالیت بکنم، گذاشتمش کنار. این خیلی بهتر از اینه که بیاید یه محتوایی رو بسازین که مردم بهتون فوش بدن. ما یوتیوبرهای خارج از کشور هم بیایم بهتون فوش بدیم که بگیم آقا چرا داری همچین مسخره بازی رو انجام میدی، وقتی که امروز صبح مثلا 4 نفر اعدام شدن، تو داری مثلا در مورد مسائل چرت و پرت ویدیو میسازی که مردم 4 نفر بخندن، 4 تا ارزشی بیان بخندن و بگن به به چه چه، آخ چقدر دلمون تنگ شده بود واسه این ویدیوی تو، نمیدونم کجا بودی فلانی، حالمون گرفته بود این چند وقت و تو حالمون رو داری خوب میکنی، و 4 تا ارزشی هم نیان واسه این پیام‌ها و کامنت‌ها رو بذارن. پس سعی کنیم اگر می‌خوایم محتوایی بسازیم توی داخل کشور اگر هستید، سعی کنید به مسائل بپردازید هر جور شده. اگر کار طنز می‌کردیم، به نظر من الان وقتشه که کار جدی بکنید. الان بهترین فرصته که ما به مردم، به جوانها، کسانی که توی ایران هستن اطلاع رسانی بکنیم که آقا این جمهوری اسلامی چی کار کرده تو این 40 سال. بیایم محتواهای خوب و مفید تولید بکنیم، تاریخ رو بگیم، تجربه‌های گذشتگان رو بیایم اعلام بکنیم که اونها بتونن آگاه‌تر بشن. بیننده ها هم میبینن کسی داره چرت و پرت میسازه، شروع کرده دوباره عادی سازی، شرایط رو میخواد عادی نشون بده، نگاش نکنید. اگر هم میبینید یه کسانی دارن در مورد مسائل ایران صحبت میکنن، اونا رو حمایت کنید. بیایید ویدیوهاشون رو به اشتراک بگذارید، بذارید افراد دیگه هم ببینن. بذارید آگاهی در سطح جامعه افزایش پیدا بکنه. بذارید این جوانهای دهه 80 90 که نمیدونن تو دهه 60 50 چه اتفاقاتی افتاده، از واقعیت‌ها خبر ندارن و تو مدارس مخشون رو شستشو میدن، اونها بدونن که در واقع چی بوده گذشته تو ایران، چطوری بوده، الان چطوریه. طرح صیانت رو اجرایی دارن میکنن، بدون اینکه تصویب بشه دارن پشت پرده اجرایی میکنن. یه کاری میکنن مردم نتونن ارتباط بگیرن با ماهواره و مردم نتونن ببینن. من یه حرفی با مسئولین دارم. شما چند سال پیش ویدیو بود، VHS بود، VHS ها رو میگرفتید، کمیته میومد ویدیوها رو جمع میکرد، چلاق میزدید، ماهواره ها رو از پشت بوم ها مینداختید پایین. چی شد؟ تهش به کجا رسید؟ آیا تونستید دسترسی مردم به فضای اطلاعات دنیا رو ببندید؟ این همه فیلتر شکن اومد تو بازار، این همه اومدید شما اینها رو بستید، دوباره اومد. آیا باز هم میتونید فضای اینترنت رو ببندید؟ الان میخواید اینترنت رو ملی کنید، کلا دسترسی به کل دنیا رو قطع کنید و بگید آقا هر سروری که ما تایید میکنیم میتونه فعالیت داشته باشه و مردم هم میتونن از اونجا در واقع دسترسی داشته باشن به فضای اینترنت. آیا به نظر شما این کار میتونه موفق باشه؟ با توجه به اینکه استارلینک داره میاد، با توجه به اینکه به مرور زمان شرکت‌های دیگه‌ای میان مثل استارلینک و خب این قیمت مصرف اینترنت ماهواره‌ای 100% در سالهای دیگه با روی کار اومدن رقبا پایین خواهد اومد، آیا باز هم میشه به نظر شما این کارو کرد؟ آیا با کشتن این آدم‌هایی که دارید اعدام میکنید، با کشتن این کسانی که دارید توی خیابون‌ها میکشید، توی خارج از کشور میکشید، همین چند روز پیش توی ترکیه یک خبرنگاری رو رفتن توی یکی از شهرها، تو خونش چاقو زدن، از بالکن خونه پتو پیچش کردن، انداختنش پایین. خب آیا این کار رو با امثال روح الله زم نکردید؟ با امثال نمیدونم X و Y نکردید؟ آیا سعید کریمیان مدیر شبکه جم رو ترور نکردید؟ چی شد؟ شبکه ایران اینترنشنال به وجود اومد که خیلی محکمتر و قویتر از اونها داره صحبت میکنه، خیلی محکمتر و قویتر از روح الله زم داره اطلاعات میده. این همه تلویزیون های مختلف رو شما تلاش کردید که ببندید، تلاش کردید که روزنامه ها رو توقیف کنید. چی شد؟ آیا سایت های خارجی نیومدن و
همین کسانی که شما باعث مهاجرتشون شدید نرفتن تو خارج از کشور روزنامه و مجله و نشریه و سایت‌های اینترنتی خبری راه ننداختن. پس ببینید این راهش نیست. راهش بستن اینترنت نیست، راهش از کار انداختن اینستاگرام نیست، راهش این راهی که دارید میرید. خب رفتید دیگه، 40 ساله دارید میرید، خب به چه نتیجه رسیدید؟ هیچی. منو کشتید، اونو کشتید، اینو کشتید، تهش میخواید به چی برسید؟ تهش یه کسان دیگه 10 برابر من با اطلاعات قوی تر، با شخصیت قوی تر، با پرستیژ قوی تر، با کاریزماتیک بودن بیشتر میان یه برنامه‌های خیلی بهتر از ما تولید میکنن. تهش تلویزیون‌های خیلی قوی تر، رسانه‌های خیلی قوی تر میان این کار رو ادامه میدن. این پس روش درستی نیست که در پیش گرفتید. با اینترنت طبقاتی، با نمیدونم طرح صیانت به جایی نمیرسید. 2500 میلیارد تومان 2 سال پیش به روبیکا دادید که برگرده مدیر عامل روبیکا بگه ما داشتیم در واقع سعی و خطا میکردیم تو این مدت، داشتیم اشکالات رو برطرف میکنیم و حالا بعد دوباره 2500 میلیارد دیگه به ما بدین که برابر با کل بودجه‌ای که تمام استارتاپ های ایران در واقع استارت زدن 5000 میلیارد میخواد دریافت بکنه. یه سفره پهن دیگه، آپول و بخور و یه عده‌ای هم اومدن این وسط دارن از این آب گلالود ماهی میگیرن و میگن که آره به ما بودجه بدید، ما میایم این رو جایگزین اینستاگرام میکنیم، این رو جایگزین واتساپ میکنیم. ما الان 70 میلیون کاربر داریم توی روبیکا. اصلا یه حرفای خنده‌دار. 70 میلیون کاربر تو روبیکا دارین. بعد خود مسئولین کشور همشون تو اینستاگرام و توییترن و جالبه خیلی از مسئولین تو خود همون روبیکا هستن. بعد میبینی فالووراشون 30,000 نفرن. اینا آماره فیکه که میدید دیگه واسه اینکه بتونید یه بودجه‌ای بگیرید و این بودجه رو بیاین صرف این کنید که یه برنامه، یه اپلیکیشنی بیارید بالا که تهش هم میخواد موفق نشه. همونجوری که موفق نشد. سروش من موفق شد. چی شد؟ الان کی تو سروشه؟ اصلا آخرش هم اومد پایین. روبیکا مگه الان کی جز این که 4 تا مدرسه‌ای و 4 تا دانشگاهی و اینا از سر اجبار که میگید آقا حتما بعد روبیکا رو نصب کنید تا بتونید کاراتون رو انجام بدید و فقط رفرنس های ما اونجاست و اینا، کی دیگه فالو کرده روبیکا رو؟ و میخواید شغل این همه آدمی که تو اینستاگرام فعالیت میکردن، از لباس فروشی، کفش فروشی، نمیدونم تابلو فروشی، ساعت فروشی، همه این کسب و کارها از بین برن. خب اینا هم میشن جزو همین معترضینی که تو خیابون نمی اومدن. آخه چرا شما نمیفهمید این چیزا رو؟ میخواین به معترضین خودتون اضافه بکنید که میخواین اینا رو هم ببندین. و از طرفی هم از یوتیوبرها خواهش میکنم اگر میخواید محتوای تولید بکنید عادی سازی نکنید. اگر نمیتونید صحبت کنید، تهدیدتون میکنن، تو ایرانید، اذیت میشید، سعی کنید در مورد مسائلی صحبت کنید که غیر مستقیم به مسائل و مشکلات امروز کشور بپردازه. و خواهش میکنم انقدر محتواهای فیک و چرت و پرت نسازید. یه ذره بار فرهنگی و علمی داشته باشه کارامون. یوتیوبرهای خیلی معروفی هستن که هم خارج از کشور فعالن، هم تو ایران فعالن و من میخوام ازشون، همینایی که اینجا هستن توی ترکیه، همونایی که تو کانادا هستن، همونایی که تو ایران هستن، خواهش دارم که از این شلوغی ها، از این مسائلی که هست حمایت کنیم. ما 44 ساله داریم زمان میگذاریم که این جمهوری اسلامی اصلاح بشه و نشده. 44 سال گذشته و هیچ اتفاق مثبتی توی جمهوری اسلامی، اتفاق مثبتی که واقعا روی زندگی همه مردم تاثیر بذاره نیفتاده، جز عده خاص. ما باید خودمون سرنوشتمون رو بسازیم. هیچ کشوری، هیچ دولتی به ما کمک نمیکنه. هیچ کس. همه فقط حرف میزنن و در پشت پرده همه با همن. ما فقط باید خودمون کشور خودمون رو نجات بدیم و فقط خودمونیم که با کثرت جمعیت و با گستردگی جمعیت که اون هم فقط ناشی از همین بار علمی و دانش و آگاهی از تاریخ و فرهنگ به وجود میاد، بتونیم کشور خودمون رو درست بکنیم و کشور خودمون رو آباد بکنیم و اینها رو بندازیم بیرون. به غیر از این هیچ راهی نداریم. الان کوتاه بیایم باز هم شرایط همینه، هر سال هم بدتر میشه، همینجور که تو این 44 سال شده. تو همین 30 سال 40 سالی که جمهوری اسلامی اومده روی کار، ما چی بودیم چی شدیم و امثال دبی و ترکیه و هندوستان و کشورهای دور و بر ما چی بودن و چی شدن. باکو، آذربایجان، ببین چقدر اینا پیشرفت کردن تو همین چند سال و ما چقدر پسرفت کردیم. پس بودن این آخوندها و بودن این حاکمیت
هیچ گونه تأثیری توی درست شدن مملکت ما نخواهد داشت. مرسی از اینکه وقتتون رو گذاشتین ویدیوی من رو دیدین. خواهش میکنم که به اشتراک بگذارید با دوستان دیگه‌تون و امیدوارم که واقعا حرف من تاثیرگذار باشه و امیدوارم که شما هم حمایت کنید. خداحافظ. آیا در مورد سیستم سرکوب به سبک مارک چیزی میدونید؟ اگر نمیدونید با من همراه باشید. جمهوری اسلامی هم در صدد استفاده همین سیستم در کشوره و ما اگه آگاه نباشیم از سازوکار این سیستم و قبل از اینکه توسعه کاملی پیدا کنه اون رو از کار نندازیم با عواقب بدی مواجه خواهیم شد.